اگه میخواین یاد بگیرید که چطور سینک گرانیت رو رنگ کنید، این ویدیو رو تا آخر با من همراه باشین تا چند تا مورد تخصصی رو تو داخل این ویدیو به شما آموزش بدم. سلام، من وحید هستم. اینجا هم کانال تولید سینک گرانیتی. خیلی خوش اومدین به این ویدیو. تو ویدیو قبلی ترکیب رنگ سینک گرانیتی رو کامل به صورت عملی توضیح دادم. اگر اون ویدیو رو ندیدین حتما برگردین و اون ویدیو رو ببینید. خب بریم چند تا نکته از نکته های آموزشی این ویدیو رو با هم دیگه یاد بگیریم. بعد از اینکه رنگ سفید رو به اندازه 1.7 گرم داخل ظرف ریختیم، همینطور که داخل ویدیو هم می‌بینید، حتما باید بهش اسید پروکساید به مقدار مشخصی اضافه کنیم. اگر می‌بینید مقدار مشخصی از اسید پروکساید میگم، چون برای رزین‌های مختلف متفاوت هستند. بعضی از رزین‌ها هستن که اسید کمتری مصرف میکنه، بعضی از رزین ها هستن که اسید بیشتری لازم هست تا خشک بشن. حالا ما اینجا چون هوا یکم سرد بود، به مقدار 10 گرم اسید رو داخل رنگ اضافه کردیم. این مقدار اسید رو با استفاده از درب نوشابه اندازه‌گیری کردیم. چون درب نوشابه تقریبا 5 گرمی است، یعنی 5 گرم اسید پروکساید رو داخل درب نوشابه پر کنیم تقریبا میشه 10 گرم. ما اینجا چون دو درب نوشابه استفاده کردیم، در حسب اون میگیم 10 گرم اسید رو داخل مخلوط رنگمون اضافه کردیم. بعد از اینکه اسید رو داخل رنگ اضافه کردیم، خوب مخلوط میکنیم تا موقع کشیدن بر روی قالب همه جای قالب رنگ بشه. و اگر رنگ خوب مخلوط نشده باشه، بعد از اینکه رنگ قالب بر روی قالب کشیدیم، خشک نمیشه. یه جایی از رنگ خشک میشه، یه جایی از رنگ خشک نمیشه و این باعث میشه که مشکلاتی رو به وجود بیاره. مثلا از اون مشکلات اینکه ژل کتتون رو خراب میکنه، رنگی که زدین خشک نمیشه و بعد از اینکه مواد رو ریختین داخل قالب، از قالب در آوردین سینکتون رو، اونجا رو میبینید که اصلا کلا رنگ خشک نشده، هر چقدر دست میزنین کامل خیس و این یعنی سینک ایراددار و سینک کامل. خب تا اینجا کار به دو تا نکته خیلی ریز اشاره کردیم. اولین نکته مقدار اسید بود. دومین نکته نوع رزین و مقدار اسید مصرفی رزین ها رو گفتیم. یعنی 10 گرم اسید رو داخل موادمون اضافه کردیم، مواد رنگیمون که 1.7 گرم بود. بعد رزین هایی که اسید کمتری مصرف میکنه یا رزین هایی که اسید بیشتری رو استفاده میکنه رو خدمت شما گفتم. خب حالا بریم نحوه رنگ کردن رو یاد بگیریم. همینطور که داخل ویدیو هم میبینید، رنگ رو به صورت منظم بر روی قالب میریزیم. بعد با استفاده از دستکش یک بار مصرف مخلوط رنگ رو بر روی قالب میکشیم تا کامل همه جای قالب به صورت یک دست و یک نواخت رنگ بشه. توجه کنید که همه جای قالب رو یک دست با رنگ کنیم، چون اگر جایی از قالب رنگ نشه یا یکم رنگ بشه، کیفیت سینکتون میاد پایین. پس خیلی توجه کنید، اگر جایی از قالب کم رنگ بشه، سینک بعد از تولید به صورت سایه روشن یا لکه های سیاه بر روی سینک دیده میشه که باعث افت کیفیت سینک تولیدی شده. و یک نکته هم که باید اینجا به شما بگم داخل پارانتز اضافه کنیم، این رنگ رو حتما بعد از اینکه ژل کت رو زدیم بر روی قالب، یعنی اسپری کردیم ژل کت رو بر روی قالب و کامل خشک شد، بعد از خشک شدن ژل کت حتما باید رنگ رو اضافه کنید. یعنی اگه ژل کتتون خشک نشه و شما رنگ رو اضافه کنید در روی قالب، کلا مشکلاتی رو دیگه ای رو به وجود میاره. اونا رو بعدا به شما توضیح خواهم داد. خب دوستانی که تا اینجای ویدیو که با من همراه بودین، داخل این ویدیو 3 تا نکته اساسی رو گفتم. اولین مورد مقدار رنگ سفید که گفتم 1.7 گرم داخل ظرف اضافه کردیم. دومین مورد مقدار مشخص اسید بود که گفتم 10 گرم اسید رو باید به داخل ظرفمون اضافه کنیم. سومین مورد هم یک نواخت کشیدن رنگ بر روی قالب است. چهارمین نکته هم رنگ رو بعد از اینکه ژل کت کاملا خشک شد بر روی قالبتون میکشید.
و اگر دوست داشتین رگه دار باشه سینکاتون، بعد از اینکه ژل کد خشک شد رگه رو بر روی قالبتون اسپری کنید و رنگ رو بعدا اعمال کنید. و ممنون از اینکه تا اینجای ویدیو با من همراه بودین. اگر پیشنهاد یا انتقادی در مورد نحوه آموزش ها داشتین حتما تو کامنت ها برام بنویسید و اگر اولین بار است که ویدیوهای من رو نگاه میکنید حتما سابسکرایب یادتون نره.